سلام بینندگان گرامی، امروز دوشنبه 27 ایول است، ساعت به وقت پراگ 10. حالا فرصت نشر سرخطی خبرها فرا رسید. من میرزا نبی خالی‌زاده هستم و شما را با خبرهای آخرین که تا لحظه دسترس شده آشنا می‌سازیم. همکارانم در تاجیکستان و در گوشه‌های دیگر جهان خبر و گزارش‌ها را آماده کردند و در برنامه اخبار آزادی تا 3 ساعت دیگر پیشکش شما خواهد شد. سپاسگزارم که ما را همراهی می‌کنید. مقامات تاجیک گفتند با پروازهای چارتری صدها شهروند تاجیکستان را به وطن رایگان انتقال دادند. دلشاد اسمت الله‌زاده رهبر شرکت تاجیک ایر 27 ایول در نشست خبری گفت در ماه می سال جاری توسط هواپیما این شرکت 245 شهروند تاجیکستان را از روسیه به کشور انتقال دادند. با دستور پرزیدنت روزی 25 مارس 28 نفر از منطقه نگهداری فرودگاه ونوکاوا و 19 می نیز 217 نفر شهروندان تاجیکستان از بازداشتگاه ساخاروا به کشور انتقال داده شدند. مبلغ این مسافران را حکومت کشور پرداخت کرده است. این در حالی است که تاجیکستان به پرسش روسیه که آیا برای دوباره برقرار کردن پروازهای بین المللی آماده هستند و یا نه پاسخ مثبت داده است. امام الدین ساتوری سفیر تاجیکستان در روسیه گفت ما به روسیه مراجعه کردیم که تاجیکستان با رعایت همه طلبات های سانیتری و اپیدمیولوژی آماده است که حریم هوایی را برای پروازهای بین المللی باز کند. ما حالا انتظار پاسخ جانب روسیه هستیم. احتمال روسای نزدیک روسیه به ما پاسخ مثبت میدهد، افزود سفیر در صحبت با رادیو آزادی. این در حالی است که روسیه تصمیم گرفت قسمی از پروازهای بین المللی را از 1 آوگوست آغاز میکند. در این باره سروزیر این کشور میخائیل میشوستین خبر داد. نخستین پروازها از فرودگاه مسکو، پیتربورگ، روستوف و با بریتانیا، ترکیه و تانزانیا برقرار خواهد شد. چند روز قبل حکومت روسیه اعلان کرد که موافق معیارهای نو با کشورهایی که در 14 شبانه روز آخر به حساب میان کمتر از 40 حالت بیماری کووید 19 بر سر 100 هزار اهالی دارند، پروازهای بین المللی را باز میکنند. روسیه همچون سرعت افزایش سرایابی شهروندان به کووید 19 را به این نوبت میگیرد که کمتر از 1% در یک شبانه روز باید باشد. بنابر آمار رسمی که مقامات تندرستی تاجیکستان اعلام میکنند، میزان سیرادیابی با کووید 19 در کشور از این چینک پایانتر است. شرایط تاجیکستان به این شرط روسیه موافق است، ولی هنوز درباره آغاز پروازهای بین المللی میان دو کشور خبری نیست. پرواز هواپیماها میان تاجیکستان و روسیه از 20 مارس این جانب قطع کرده شده است و این حالت بحران بی سابقه نقلیاتی را به وجود آورد. صدها مهاجران کاری تاجیک در روسیه در آمدند. تاجیکستان برای بازگردانی شهروندان پروازهای چارتری تشکیل کرد، اما آن برای همه خواهشمندان کافی نیست. وزارت امور داخلی تاجیکستان از بازداشت زنی از ناحیه بابوجان غفورف خبر داد که دو زن دیگری تاجیک را در شهر دبی به تن فروشی جلب کرده به غلام جنسی تبدیل داده است. دفتر مطبوعات وزارت هویت این زن را آشکار نکرده است و تنها گفته است که او 45 ساله و قبلا با ماده 130 قانون جنایی تاجیکستان محکوم شده است و اکنون به گمان خرید و فروش آدمان دستگیر کرده شد. به نقل وزارت این زن ماه مارس سال 2019 در شهر خوجند با مسئولیت پیشکی با دخترش زنی 27 ساله و جوان زنی 25 ساله ساکن جماعت دیهات خالمت و ناحیه بابوجان غفورف را برای به شهر دبی امارات متحده عرب سفر نمودند و در آنجا به فاحشگی مشغول شدن جلب نمودند. سپس از حساب خودشان چپته هواپیما به خط سیر تاشکند دبی آماده کرده توسط فرودگاه شهر تاشکند ازبکستان به شهر دبی انتقال داده، در آنجا شناسبازی ملی و شناسنامه او و شناسنامه خارجی جبریده را مصادره کردند. جوان زنان را در اسارت قرضی 15 هزار دلار قرار دادند. تفتیشات تحقیق این حادثه را ادامه میدهد و نظر خود زن که دچار چنین اتهام شد معلوم نیست. بانک های دوچاری مشکل شده در ولایت سوه بیش از 15 میلیون پولی مشتریان را هنوز بر نگردانیدند. دفتر بانک ملی در شهر خوجند میگوید حدودی 10 هزار مشتری در 5 سال نتوانستند پول های خود را از این بانک های در آسانه ورشکستگی بگیرند. زیبا سیرایوا معاون مدیر بخش بانک ملی تاجیکستان در شهر خوجند گفت اگر انویس بانک پول 2874 پسنداز گذاشته را برگردانید، اما هنوز هم 15.5 میلیون سامانی پولهای پسنداز مشتریان باقی مانده است.
خانم سرایوا روز 23 ایول در نشست خبری این نهاد همچنین گفت که نمایندگی تاجیک صدروان در ولایت سوغ نیز امانت 529 نفر را برگرداند و افزود 1.2 میلیون سومانی پولهای پسنداز شده آنها برگردانده شد. این بانک باید پولهای بیش از 1000 مشتری خود را برگرداند. مقامات بخش بانک ملی در خوزند گفتند بانک های مذکور بقیه قرض های خود را در زودترین فرصت و مشتریان برمیگردانند، ولی مهلت کاری اونها را نگفتند. اگر اینوست بانک و تاجیک صدروان آخر سال 2015 دچار مشکل مالی گردیده از برگردانیدن پول های مشتریان خود عاجز موندند. این باعث نوبت پایی های طولانی نزد خزینه های این بانک ها و نارضایی مشتریان گردید. حکومت تاجیکستان آخر سال 2016 برای نجات آنها و فانام بانک و تاج پرام بانک بیش از 3 میلیارد سومانی برای نجات این بانک ها قرض داد، ولی آنها تا حال نتوانستند از زیر بار قرض های گران از مشتریان خلاص یابند. عبدالملک قادیروف سابق رهبر دفتر اینترنیوز در تاجیکستان این تشکیلات را برای بی اساس از وظیفه برکنار کردنش به دادگاه کشیده است. مرافع پیشکی با اشتراک جانب ها روز 23 ایولی هفته گذشته در سود ناحیه اسماعیلی سامانی پایتخت برگزار شد. بختیار نصراللهیف حمایتگر قادیروف میگوید تا امروز میان آنها و اینترنیوز برای به سازش آمدن گفت و شنید بود. لایحه سازش آماده و طرف را برای امضا کردن آن تیار بودند، لیکن طرف کارده یعنی اینترنیوز امضای این سازشنامه را با هر بهانه کشان میداد و اخیرا چنین شرطهایی گذاشت که ما مجبور شدیم از آن دست کشیم. عبدالملک قادیروف که از سال 2016 این جانب رهبر دفتری تاجیکستانی تشکیلات غیر تجارتی بین المللی اینترنیوز را به عهده داشت، ماه مارس سال جاری از وظیفه برکنار شد. به ادعای او قرار از وظیفه آزاد کردنی و خلاف قوانین مهنت کشور و نظامنامه این تشکیلات است. در روند از کار گرفتن من خطاهای حقوقی زیاد صورت گرفته بود، بنابراین من به سود مراجعه کردم. ادعای من برقرار کردن در جای کاری پیشینم است، چون من حساب میکنم که مرا ناحق و از کار گرفتن، اصرار داشت قادیروف. کمالدین محمدوف نماینده اینترنیوز در مرافع دادگاهی از صحبت با خبرنگاران خودداری کرد. بحث عبدالملک قادیروف با اینترنیوز بابت برکنار شدنش از وظیفه رهبری برای این تشکیلات حادثه بی سابقه نیست، چون اینترنیوز سالهای 2002-2003 همچنین یک قضیه با سروری آن وقتی تاجیکستانش بهادر قاسموف داشت. آن زمان کار تا به دادگاه نرفته بود و جانب ها با هم سازش کردند. عبدالملک قادیروف از کمترین شارحان تاجیک است که رویدادهای سیاسی کشور را بررسی میکنند. مقامات کره شمالی گفتند در کشور نخستین حالت احتمالی گرفتاری به کرونا ویروس ثبت شده است. رسانه های آن کشور از قبل رهبری کره شمالی کیم چن این نوشته است که میتوان گفت ویروس بیره به کشور ما هم وارد شد. مقامات کره شمالی گفتند ویروس را فراری به کشور آورد که روز 19 ایول بعد 3 سال فرار از کره جنوبی و نزد مرزی کسان با قرنطینه گرفته شده است. تا این زمان مقامات کره شمالی میگفتند در کشور مبتلا شوی به کرونا ویروس ثبت نشده است. کارشناسان میگویند احتمال دارد که ویروس کرونا به کشور از مدت ها پیش وارد شده باشد هم، اما مقامات نمیخواستند آن را تصدیق کنند و اعتراف کنند. عین زمان یگانه کشوری که موجودیت ویروس کرونا را تصدیق نکرده است ترکمنستان. چاره های قرنطینه روی دست گرفته شدند. شمار عمومی گرفتاران ویروس کرونا در سراسر دنیا از 16 میلیون گذشته است. همه روزه شمار گرفتاران تا 200 هزار می افزاید. در سراسر دنیا از این ویروس 650 هزار کس فوتیده است. بینندگان ارجمند، ما هر لحظه خبر و حادثه های تاجیکستان و جهان را پیگیری میکنیم. در برنامه اخبار شما را با آخرین تحولات تاجیکستان و جهان آشنا میسازیم. برنامه اخبار آزادی ساعت 4 به وقت دوشنبه در کانال آزادی ویدیو و سامانه رادیو آزادی www.azadi.org مستقیم نشر میشود و ثبتش را هم میتوانید آنجا ببینید. تا کمتر از ساعت دیگر ما را در پخش زنده در صفحه آزادی ویدیو در یوتیوب و صفحه رادیو آزادی در فیسبوک و ادنا کلاسیک همراهی کنید. و از شما خواهش میکنم که اگر هر جای هر حادثه واقعی خبری میدونید برای ما بفرستید. از همکاری با شما خوشحال هستیم. خدا نگهدار.